تا حالا فکر کردی یه بازیکن فوتبال چقدر میارزه؟ بعضی‌ها قیمتشون از بودجه یک کشورم بیشتره. دکلان رایس از وست هام به آرسنال با 117 میلیون یورو، مویسس کایسدو از برایتون به چلسی با 117 میلیون یورو، جک گریلیش از استون ویلا به منچستر سیتی با 117 میلیون یورو، انزو فرناندز از بنفیکا به چلسی با 121 میلیون یورو، آنتوان گریزمان از اتلتیکو مادرید به بارسلونا با 120 میلیون یورو، کوتینیو از لیورپول به بارسلونا با 135 میلیون یورو، عثمان دمبله از دورتموند به بارسلونا با 135 میلیون یورو، ژوئائو فیلیکس از بنفیکا به اتلتیکو مادرید با 135 میلیون یورو، کیلیان امباپه از موناکو به پاریس سن ژرمن با 180 میلیون یورو و در صدر نیمار از بارسلونا به پاریس سن ژرمن با رقم باور نکردنی 222 میلیون یورو. متاسفانه توی فوتبال الان پول حرف اول رو میزنه. نظر شما چیه؟